حذف کرکتر لوکی از افسانه‌های نورس اصلاً کار ساده‌ای نیست. وقتی صحبت از شخصیت‌های داستانی وایکینگ‌های قرن نهم و دهم میشه، لوکی یکی از برترین هاست. به عنوان خدای شرارت همیشه به عنوان ابزاری برای مختل کردن طبیعی هر چیزی استفاده میشد. اعمال لوکی منجر به خصومت‌های مختلف و حتی مرگ بسیاری از خدایان و غول‌ها میشد. علاوه بر اون خلق کیهان‌هایی به بزرگی هیوله‌ها و دیده شده که در مواجهه با خدایان آزگارد در مبارزه نهایی در پایان همه چیز یعنی رگناروک رهبر بقیه بوده. ریشه اسم اون به کلمه آلمانی لوگ اشاره داره که نمایانگر چیزهایی که چرخه‌ای دارن، مثل گره یا قفل. اون کاراکتریه که نقشه‌ها رو مختل و روابط رو پیچیده میکنه. کوین کراسلی هالند مشهور به نام استاد افسانه‌های نورس مینویسه بدون شخصیت هیجان انگیز و ناپایدار و بدون نقص لوکی تغییری توی ترتیب ثابت چیزها ایجاد نمیشد. نه تشدید زربانی وجود داشت و نه رگناروکی. لوکی تصدیق کننده تغییر تو افسانه‌های نورس، پس هر تلاشی برای حذف کردن اون از داستان‌ها نیازمند تغییر مسیر عظیمی در رویدادهاست تا فضاهای خالی که از غیاب اون باقی بمونه پوشیده بشن. اما این دقیقاً همون کاریه که تیم نویسنده استودیو سانتا مونیکا تونستن در ماجراجویی عظیم بر پایه داستان‌های نورس خودشون بهش دست پیدا کنن. God of War. Look at that. It's Thor. Thor, god of thunder. That's right. I never thought you listened when Mother spoke of the gods. I seldom did. داستان گاداوار راجب کریتوسه، یه ژنرال نیمه خدای سابق از اسپارتا و پسرش آترئوس، در حالی که دارن خاکسترهای فی، همسر مرحوم کریتوس و مادر آترئوس رو به بلندترین قله کل اون منطقه میبرن. این سفر این دو کاراکتر رو تو کل کهکشان افسانه‌ای نورس میچرخونه و اونجا تقریبا با تمام خدایان کاراکترهای نورس روبرو میشن. He's so much bigger than I imagined. اما با اینکه تاکید ویژه‌ای روی کشف و بازگویی این داستان‌های باستانی نورس بوده، افسانه‌ها به مسیرهای متفاوت با منبع اصلی کشیده میشن و دلیلش هم اینه که کاراکتر لوکی کلاً از افسانه‌ها حذف شده بود و در داستان هیچ اثر یا نشونه‌ای به اون وجود نداره. البته تا پایان داستان. All these drawings. This is our story. در پایان داستان درست موقع شوک نهایی قبل از تیتراژ، آترئوس برای اولین بار اسمی که فی یعنی مادرش بهش داده بود رو میفهمه. Guess there's just one thing I don't understand. My name on the wall. The giants called me Loki. Loki. این لحظه اولین و تنها زمانیه که به اسم لوکی تو طول داستان بازی اشاره میشه. ناگهان حذف اون از داستان بازی رو برجسته میکنه. چون لوکی توی گاداوار فقط یه بچه است، پس طبیعتاً اومدن و رفتن لوکی بالغ بر افسانه ها هنوز وجود نداشته و این یه فضای چشمگیر خالی بین معماری افسانه‌های نورس ایجاد میکنه. اما باز همین افسانه جدید فرو نمیپاشه. دلیلش هم اینه که تیم گاداوار این فضاهای خالی رو با افسانه‌هایی که برای حذف لوکی بازسازی شدن جبران میکنه. اما نویسنده‌های گاداوار همینجوری فضاهای خالی رو پر نمی‌کنن و برن. هنگام مقایسه این افسانه‌های بازسازی شده با متن‌های اصلی، می‌بینیم که نویسنده‌ها دارن فعالانه از این افسانه‌های جدید استفاده می‌کنن تا بتونن به یه هدف داستانی خیلی بزرگتر برسن. یه نخ بلند و پیچیده، پر از گره و روزنه، اما با باز کردن تار و پور افسانه‌ای گاداوار میتونیم تصویر کلی رو ببینیم. افسانه‌های نورس همین الان هم تاریخچه پیچیده‌ای دارن، چرا که تقریبا هر چیزی که راجبش میدونیم به این دو دستورالعمل برمیگرده: ویراستارها. برخلاف یونانی هایی که افسانه ها و داستان ها رو کاملا مستند می‌کردن و هزاران دستورالعمل تو زمینه پیمان ها و شواهد جدید و قدیمی دارن، وایکینگ ها هیچ وقت چیز رو یادداشت نمی‌کردن. واسه همین ما فقط شعرهای پراکنده‌ای از وایکینگ ها رو داریم که به طرز معجزه‌آسایی طی قرن‌ها به دستمون رسیده. کتاب پادشاهان،
که تا 1643 روی زمین بوده، اما تاریخش تا 400 سال قبل برمیگرده. با توجه به ناهماهنگی‌های بازه‌های زمانی توی متن به نظر میاد کتاب پادشاهان در واقع کپی دستورالعمل اصلیه که حدود اوایل قرن 13 نوشته شده اما هرگز کشف نشده. از سمت دیگه پروس ادا یکی از کارهای مهم اسنوری و نوروگین که تقریبا توی سال 1220 دومین دستورالعمل رو گرد هم آوردن تا به علاقه‌مندها کمک کنن تکنیک‌های مناسب به فرد مورد استفاده شده در این اشعار رو بهتر درک کنن. توی کتاب روحیه وایکینگ نویسنده مستقل دنیل مک‌کوی می‌نویسه که مثل هر پژوهشگر دیگه‌ای اسنوری هم یه انسان بوده و گاهی از منابع برداشت اشتباه می‌کرده و فضاهای خالی رو با تخیل خودش پر می‌کرده. هدف از این تلاش نزدیک جلوه دادن باورهای نورسی به اعتقادات مسیحیت بوده که در اون زمان بعد از آغاز ترویج مسیحیت در اروپا از 2 قرن پیش مذهب محلی بوده و منجر به بحث بر سر شفافیت داستانسرایی می‌شده. با این دو منبع که دستورالعمل‌های دیرینه، حاوی تضادها، فضاهای خالی و قطعات گمشده زیادی هستن، ما تونستیم اکثریت دانش حول افسانه‌های نورس رو شکل بدیم. تیم گاداوار به خوبی به تیکه‌های موجود باقی مونده از افسانه‌های نورس احترام میذاره، اما نمیشه گفت این تیکه‌ها برای رسیدن به هدف روایت داستان بازچینش نشدن. هدف در نهایت ارائه دنیایی که قهرمان داستان رو تشویق به تغییر میکنه. هم کریتوس و هم آتریوس در آغاز داستان شخصیت‌های درهم و شکسته‌ای هستند. درست مثل تاریخ نورس، کریتوس هم تاریخچه پیچیده و آسیب دیده‌ای داره و این گذشته مخفی در فلسفه‌های تربیت کودکی ورود میکنه که برخلاف ذات و پتانسیل طبیعی آتریوس برای مهربانیه. I can't. اما در هر صورت این دو نیروی متضاد، غرور و مهربانی، کم کم همدیگر رو در هم میشکنن. You were teaching him how to be a god, and he was kind of in turn teaching Kratos how to be a human being. این ترکیب سمی منجر به داستان پدر و پسری پر از تخریب و خیانت میشه، اما با کمک دنیای ماجراجویانه اطرافشون و افسانه‌های نورسی بازسازی شده‌ای که همراهش میاد، این دو نفر به سمت درمان هدایت میشن. همونطور که قراره ببینیم، نویسنده‌های گاداوار از غیبت لوکی استفاده میکنن و تاکید زیادی رو روی 3 تم اولیه میارن که به کریتوس و آتریوس در تبدیل شدن کمک میکنن. اما نیرویی که به پیشروی این تبدیل کمک میکنه، داستان تغییر داده شده شخصیت اصلی گاداوار، بولدره. I thought you'd be bigger. But you're definitely the one. Long way from home, aren't you? بولدر به خاطر لوکی قرار بوده مرده باشه. این افسانه توی شعری به نام ولوسپا در کتاب پادشاهان شروع میشه که در رویاهای بولدر بیشتر بهش پرداخته میشه و در کتاب پروس ادا مرگ بولدر با جزئیات بیشتری نمایش داده شده. بعد از شنیدن کابوس‌های بولدر که خبر از مرگش میدن، مادر بولدر شخصا از همه چیز درخواست سوگند میکنه که هیچ وقت به پسرش آسیب نزنن. تمام سنگ‌ها، درخت‌ها، رودها، ویروس‌ها، حیوانات و موجودات نه‌حوزه موافقت میکنن، همه به جز گیاه دارواش. فریا که دارواش رو یه تاک جوان و بیگناه میدونه ازش میگذره، اما بعد از فهمیدن این موضوع ساخت تیری از یکی از دارواشای نزدیک، لوکی برادر کور بولدر هاس رو قانع میکنه که طی بازی که خدایان دیگه جاودانگی بولدر رو با آزمایش میذارن، تیر رو به سمتش پرتاب کنه. هاس با باور اینکه بخشی از بازی تیر رو پرتاب میکنه و بولدر میمیره. درختی که به نظر بی ضرر می اومد بعد از شلیک به بالدور منجر به رنجی عظیم شد. ابتدای این داستان توی گاداوار کاملا دست نخورده باقی میمونه، یعنی بولدر به کمک قول و قسمی که فریا از همه موجودات میگیره جاودانه میشه، اما به خاطر حذف لوکی بالغ بولدر باز هم زنده میمونه. I want you to know one thing. I can't feel any of this. You've seen it with your own eyes. You can't hurt me. Nothing can. سیر زمانی کرکتر بولدر، خدایی که هنوز نمیتونه چیزی رو حس کنه، تبدیل به مسیری درآمیخته با انتقام میشه. حالا محبت مادرش به نظر نفرینی ابدی میاد. You had no right. I had
every right. I am your mother. You had no right, witch. I can't taste. I can't smell. I can't even feel the temperature of this room. Death has no power over you now. You would rather die? Never feel again? Yes. Yes. I would rather die. You deny it all you want, but you saved me, and that deserves compensation. اما باز هم تیرهای دارباشی راهشون رو به داستان باز What میکنن. are these? Braided mistletoe arrows, straighter than Heimdall and perfectly weighted. Thanks? Your quiver. Strap broke when we fought the dragon. Pain we endure. Faulty weaponry we do not. Good? Good. Wait. Where did you get those? The arrows. Give them to me, now. These arrows are dangerous and wicked. You find any more, you destroy them, understand? خود فریان به راز دارباش اشاره میکنه، اما با پیچیدگی جالبی در رویدادها باز هم لوکی و تیر دارباش اون هستن که مسئول نابودی بولدرن. No! Atreus! What is that? I can feel this. I can feel everything. He's vulnerable now? با بازچینی این اتفاق تیر دارباشی به رابطه بولدر و فریا فرصت نقش آفرینی داده میشه. با بررسی این روابط اولین دلیل بازسازی این افسانه برای ایجاد جرقه تغییر در کریتوس و آترئوسه. تیم سانتا مونیکا اونها رو در احاطه جامعه‌ای پر از روابط مختلف قرار میده که ازشون یاد بگیرن. اما بخش عجیبش اینه که تمام این روابط در هم شکستن. پدران، مادران، برادران و پسران تک تک کرکترهای ثانویه از مشکلات خانوادگی رنج میبرن. I can tell you a thing or two about family matters. دو برادر دورف، براک و سیندری درگیر خصومت خانوادگی هستند. این دو کرکتر توی یه فصل کتاب پروس ادا هستن که شامل مسابقه‌ای بین لوکی و برادران دورف میشه. مسابقه‌ای برای طراحی بزرگترین گنج آزگارد. این شامل چکش ثور میشه که درست در انتهای داستان ظاهر میشه. و گراز فریا با سیبیل‌های طلایی که وقتی این دو نفر توی جنگل باش روبرو میشن آشکار میشه. The last of his kind in all the realm and you shoot him. یه خانواده در هم شکسته یه دیگه میشه در رابطه ثور و پسراش دید. مودی و مگنی، کسایی که بعد از اینکه مگنی فقط 3 روزش بوده و به خاطر نجات ثور به تنهایی مورد تحسین قرار میگیره، درگیر مبارزه تلخ با خودشون و پدرشون میشن. این اتفاق دقیقاً مشابه متناست و در کتاب پادشاهان میشه اون رو در داستان بین ثور و غول سنگی دید. این غول بعد از اینکه سرش توسط چکش ثور خورد میشه روی ثور میفته. Magni, being the launder, got all the credit, and Modi remained bitter about it from that day to the end. اما دخالت مودی به افسانه‌ها اضافه شده چون هیچ اشاره‌ای به اون توی کتاب‌ها نشده و از این موضوع برای تفحص تو رابطه افتضاح پسران با پدرشون استفاده شده. که در داستانی که کریتوس مگنی رو میکشه تاکید ویژه‌ای روش شده. Thor! Blame me! Me! For what you did to Magni. My own father called me a coward. Looks like he did more than that. تمام این رویدادهای در همشکسته خانوادگی برای این طراحی شدن که کریتوس نورس واقعی خودش رو پیدا کنه، اما برمیگرده به هم والد و هم انسان خوبی بودن. مثل اینه که بهمون غذای خراب بدن تا یادمون بیاد چرا غذای خوب رو میخوایم. Pretend to be everything you are not. Teacher, husband, father. But there is one unavoidable truth you will never escape. You cannot change. Get out of my head. I know you're a god. Not of this realm, but there's no mistaking it.
He doesn't know, does he? About your true nature or his own? دروغی که کریتوس باور داره اینه که کنترل واقعیت یه قدرته، اما درست همونطوری که مراقبت بیش از حد فریا به رابطش با بولدر آسیب میزنه. تلاش کریتوس برای عدم افشای این حقیقت که هم خودش و هم پسرش خدا هستن، کم کم که این دو به ماجراجویی هاشون ادامه میدن برملا میشه. پنهان کردن واقعیت توسط کریتوس کم کم در دنیای فیزیکی هم جاری میشه و تبدیل به سمی میشه که آتریوس رو از درون آلوده میکنه. I've seen in mortals that some conflict of the mind expresses itself as an ailment of the body. Never in a god. But a god believing himself mortal. I can only imagine. در این مرحله کریتوس با اولین محاکمه احساسی خودش روبرو میشه، چرا که میفهمه تنها راه نجات پسرش اینه که حقیقت رو برملا کنه. I can break the fever, but to heal. He must know the truth of what he is. Yes. It is not so simple. تم دوم تو خدای جنگ مثل یه ابر روی سر مبارزه کریتوس با واقعیت خراب میشه و دوباره نویسنده ها از حذف لوکی استفاده میکنن تا این تم رو در معرض دید همه قرار بدن. It's Skadi. Mother liked her. The great huntress. بهترین مثال این موضوع داستانیه که مامیا درباره غول تغییر شکل دهنده تیاتسی و دخترش اسکاروی تعریف میکنه. طبق کتاب‌های موجود تیاتسی تو شکل عقاب از لوکی باجگیری میکنه و ازش میخواد الهه آتنا و سیب‌های جوانش رو براش بیاره، اما ترفندهای لوکی تیاتسی رو به آزگارد میکشونه و اونجا توسط خدایان آتش به قتل میرسه. خدای مقدس سریعا آتشی برپا کرد. آنها کپه های آتش را کوچک کردند و غول سوزانده شد. اسکاروی به دنبال انتقام مرگ پدرش به سمت آزگارد هجوم میبره، اما به عنوان حسن نیت اودین قول 2 آرزو رو بهش میده و بعدش چشمان پدرش رو در بهشت قرار میده تا زمان رسیدن رگناروک مثل 2 ستاره بدرخشن. اما بدون وجود لوکی بالغ این رویداد در گاداوار خیلی متفاوت رخ میده. بعد از رد درخواست ازدواج اودین به اسکاروی، اودین اسکاروی رو گول میزنه، عقابی رو که طبق شایعات آزاد میچرخه و میخواد سیب‌های اونو بگیره رو بکشه. اسکاروی که هیجان داره توانایی شکارش رو اثبات کنه، عقاب رو پیدا میکنه و بهش شلیک میکنه. When she collected her quarry, she found no eagle at all, but her own father, poor Thiotzi, slain by his own daughter. این بازسازی برای به اتمام رسوندن تم دوم که دوباره تکرار میشه استفاده میشه. نه تنها در این نسخه گاداوار، بلکه در تمام نسخه ها فرزندی که والدش رو میکشه. Kratos. Zeus. Zeus? My father. Your father was Zeus? Well, that explains a lot. این تم ارتباط مستقیمی با تاریخچه کریتوس داره که پدر خودش زئوس رو میکشه که بعداً در رویایی برای هر دو شخصیت اصلی داستان بازپخش میشه. Come on, we gotta go. You saw. این چرخه خیانت خانوادگی که بهش چرخه پدرکشی هم میگن، یه نفرین خانوادگی که از پدر به پسر میرسه و آغازش هم به پدر بزرگ کریتوس کرونوس برمیگرده که طبق افسانه‌های یونانی به پدر خودش اورانوس خیانت کرده. اورانوس هم کل خط خانوادگیشون رو نفرین به سرنوشت مشابه کرده. He was overcome with grief and shame. For there is nothing nature so reviles as a child who kills their parent. کریتوس تاریخچه‌ای داره که در اون به مهربانی به عنوان یه ضعف نگاه میشه. به همین دلیل هم آتریوس رو نمیپذیره. It is a curse. The boy has been cursed. اما نهایتاً کریتوس حقیقت رو درباره گذشته‌اش فاش میکنه، به این امید که سرنوشت اون از ابتدا نوشته بشه. Don't leave without me. I will not. در این مرحله شاهدیم که اوضاع داره تغییر میکنه. مهربانی آتریوس باعث تغییر دیدگاه کریتوس به دنیا شده و با استفاده از پسر خود کریتوس، نویسنده ها کریتوس رو مجبور میکنن به خاطر رابطه سالم تصمیمی بگیره که برخلاف شخصیتشه. Truth. The truth. I am a god boy from another land far from here. When I came to these shores, I chose to live as a man. But the truth is,
I was born a god. And so were you. اما همینجا در نقطه عطف داستانه که نویسنده‌ها تصمیم میگیرن نقش کرکترها رو جابجا کنن. I think I'm gonna like being a god. کریتوس کم کم کنترل رو رها میکنه. همزمان آترئوس از حقیقت خدا بودن خودش به عنوان یه سلاح بهره میبره. I can tell you a thing or two about family matters. Let me guess. Your brother isn't as talented as you, and his work is junk. Those things are accurate. Your point? It's all you ever talk about, over and over. Do something about it or shut up already. We're sick of hearing about little people's little problems. Why did you speak to the dwarf like that? He should know the truth, even if it hurts. It was needless and unkind. Truth is more important than kindness. این گفته حقیقت مهمتر از مهربانیه. تلاشی رو خلاصه میکنه که بین دو شخصیت اصلی داستان شکل میگیره. در این زمان آترئوس خدا بودن خودش رو برتر از همه چیز میدونه، اما نحوه هدایت کریتوس آترئوس در این مه اخلاقیات توسط نویسنده ها از طریق داستانسرایی دو کرکتر مهم اما نامرئی دیگه صورت میگیره که کارهای خوبشون طی این ماجراجویی خیلی مورد بحث قرار گرفته. تیر، خدای جنگ از افسانه‌های نورس و آلفادر خبیث اودین. Odin's ways are subtle and his purposes are... Enough about Odin and his whole stupid family. از این دو کرکتر برای ایجاد قطب نمای اخلاقی در داستان استفاده میشه. قطبیت شمالی و جنوبی کاملا شفاف در زمینه استفاده از توانایی خدایی. فلسفه داستانسرایی که برای افسانه ها غریبه است، چرا که خدایان وایکینگ ها کم و بیش دارای اخلاق هستند، اما از چالاکی نویسنده ها در این بخش نمیشه گذر کرد. از اونجایی که افسانه‌های اودین و تیر هم تحت تاثیر حذف لوکی بالغ قرار میگیرن، نقطه بازنویسی داستان اونها به جزئیاتی یکسان برمیگرده که نویسنده‌ها تغییرش دادن. جزئیاتی که مستقیما شامل لوکی نمیشه، اما دنیای گریزلی فرزند لوکی رو در بر میگیره. در افسانه‌های نورس لوکی پدر و مادر تعداد زیادی بچه هیولاست و اکثرشون توی گاداوار ظاهر میشن، اما درجه اهمیت‌های متفاوتی دارن. در معبدی اسم کل خانواده لوکی در قدیمی ترین الفبای وایکینگ ظاهر میشه، از جمله خود لوکی در کنار همسرش انگربودا، در کنار سه فرزندش که اولیش جهنمه، فرزندی که نصفش جنازه و نصفش دختره و طبق افسانه ها برای نظارت بر دنیای هم اسم خودش فرستاده شده، و فرزند دوم مار میدگارد که تقریبا به صورت فیزیکی توی گاداوار ظاهر میشه، چرا که در مبارزه خودش با ثور در طی رگناروک در زمان به عقب برگردونده شده. What else did the serpent tell you when you spoke? Kinda sounded important. I'm sure it's nothing. He just said the boy seemed familiar to him. Me? سومین فرزند لوکی یعنی فنریا یا همون گرگ فنریس، غول گرگی همواره در حال رشد، همون فرزندیه که میراثش در کتاب‌ها هم روی سرنوشت اودین و تیر تاثیر میذاره. Just knowing we're gods makes me feel so much stronger. Maybe you feel a little too good right now. With power comes a big choice, lad. You can either serve yourself or put your godhood in the service of others, like Tyr did. طبق کتاب پادشاهان تیر تنها خدای شجاعی بود که بعد از اودین به گرگ غذا داد و خدایان قبول کردند که اون رو در آزگارد بزرگ کنن. اما با دیدن سرعت رشد اندازه فنریا، اودین بقیه خدایان رو متقاعد میکنه که اونو ببندن تا علیهشون کاری انجام نده. بعد از دو تلاش شکست خورده برای بستن اون با زنجیرهای معمولی، اودین به دورفا روی میاره که با استفاده از گروهی از مواد اولیه غیر متعارف مانعی غیر قابل شکستن ایجاد کنن. فنریا چالش بسته شدنش رو میپذیره به این شرط که یکی از خدایان دستش رو توی دهن اون بذاره که اگه نتونست فرار کنه دستش قطع بشه. و تیر با اینکه میدونه دستش قراره فدا بشه موافقت میکنه. فنریا با موفقیت بسته میشه و دست تیر همزمان با خنده بقیه خدایان قطع میشه. اینجوریه که تیر بخشنده اسم مستعار خدای یک دست رو میگیره که همیشه در خدای جنگ با هر دو دست و سالم نشون داده میشه، اونم به خاطر اینه که فرزندان لوکی هنوز به دنیا نیومدن. People really loved him, huh? Aye, the god of war, one who fought for peace. اما نویسنده‌های بازی هم از ذات بخشنده تیر کمک گرفتن تا میراثی رو طراحی کنن که مثل برج فانوس تو تاریکی میدرخشه. هم برای کریتوس و هم آترئوس
در لوح توی معبد تیر در جایگاه وسط دیده میشه که دورش رو مار میدگارد 9 منطقه و یه سری کلمه گرفتن. 4 کلمه اطراف تیر به معنی رحم، حقیقت، صلح و اتحاد هستن. 4 ستونی که تیر هنگام تلاش برای اتحاد گونه ها و ایجاد صلح در مناطق بهشون تکیه میکنه. Had a reputation for being heroic and lawful, using his power and knowledge to stop wars rather than start them. So there are good gods. Once in a moon, it's been known to happen, yes? اما تضاد معکوس ذات دست و دلباز تیر مسیر کنترل آلفادر اودینه. درست مثل کریتوس، اودین هم کرکتریه که درون چرخه سرنوشت گریزلی خودش گیر کرده. با اینکه توی بازی فقط سوار بر یکی از فرزندای هیولای لوکی اسب 8 پا دیده میشه، اما حضور بدشگون اودین در طول مسیر بیشتر میتونه دیده بشه، چرا که ردی از تخریب و مرگ رو در مسیر جستجوی خودش برای بازنویسی سرنوشتش به جا میذاره. It's a tricky thing, lad. And Odin's just arrogant enough to think he can get the best of it. Fate is another lie told by the gods. Nothing is written that cannot be unwritten. On that, brother, you and the All-Father may just agree. تلاش اودین برای تغییر سرنوشتش تلاش متداومیه. همونطور که پیشگویی‌ها پیش بینی میکنن گورگ فنریاس قراره طی رگناروک طلسم نهایی اودین رو آشکار کنه، کسی که در ابتدای حذفش نقش خودش رو به غول‌ها میده. Convinced the giants hold the key to changing his fate when Ragnarok comes. They are the Aesir's oldest enemies after all, and it's their army that's supposed to do him in the end. در معبد سرنوشت از قبل تایید میشه و روی تمام این اتفاقات تأثیر میذاره و همین ایده غیر قابل تغییر بودن تقدیره که اودین رو تحریک میکنه از خداییش برای شرارت استفاده کنه و ذات واقعی تیر رو برملا کنه تا به غول‌ها دسترسی پیدا کنن که بعداً تمام گونه‌شون به دست سور و چکششون کلا منقرض میشه. But of course, the idea is control. Control of the future, control of his fate. He'd control every realm of every land in every world if he could. Every potential pocket of resistance, he seeks to eliminate. He should pay for what he said about Mother. I said no. But we're gods. We can do whatever we want. What are you doing? This is a much better knife than Mother's. از اودین و تیر، مودی و مگنی، باراک و سیندری و بالدر و فریا میراث بازسازی شده همه اینها به عنوان خط داستانی برای آینده احتمالی استفاده شده، بسته به تصمیماتی که کریتوس اینجا در زمان حال میگیره. در واقع گاداوار دنیای افسانه‌ای رو کاملا بازسازی کرده، از تمام روابط در هم شکسته گرفته، چرخه‌های تخریب و داستان‌هایی راجع به کنترل. این دنیا طوری طراحی شده که مدام به کریتوس یادآوری کنه از چه دنیایی اومده و نهایتاً دنیایی باشه که کریتوس باید ردش کنه تا واقعاً بتونه از گذشته رها بشه. Nobody cared about him anyways. What's the difference? There are consequences to killing a god! Why? How do you know? How do you know? Watch your tone, boy. Whatever. اما برای فرار رفتن کریتوس باید مستقیما با گذشتش مواجه بشه. اگه این نقشه که آتروس از اول گرفته، پس شاید گاداوار بزرگترین تغییر یافته تا به امروز بوده. با اینکه از غیبت لوکی برای هدایت کریتوس در سراشیبی حقیقت و تبدیل استفاده شده، در نهایت نیرویی که اونو به لب مرز میفرسته حضور لوکی از طریق آتروسه. بدون وجود حضور ناپایدار هیجان انگیز و با نقص لوکی هیچ تغییری در ترکیب چیزها ایجاد نمیشد. Calm down, boy. You are not ready for this. I'm ready. Boy, And here I thought my family was fucked up. No! What did you do?
بهترین راه پایبند بودن به افسانه‌ها و مذاهب نورس اینه که با توجه به زمان و مکان اونها رو بازسازی کنیم. درست همونطور که وایکینگ ها از لوکی برای تغییر ترتیب طبیعی کیهان خودشون استفاده کردن، تیم گاداوار هم ازش برای تغییرات خودش استفاده کرد. بهره‌گیری از ذات و ناپایدار و بانقص لوکی برای جایگاه تغییر ناپذیر کریتوس. با اینکه لوکی خیلی از لوکی مهربان گاداوار فاصله داره، اما نویسنده‌ها به ذات تسریع کننده لوکی پایبند میمونن و اونو با بازسازی به اصطلاحی ضروری برای تغییر شخصیت اصلی داستان تبدیل میکنن. طی مارپیچ شورش خودش، آتریوس تبدیل به انعکاسی یکسان از کریتوس میشه و این به این حقیقت برمیگرده که کریتوس همین دنیای پر از رنج رو زیرساخت زندگی خودش کرده و با جلوگیری از آتریوس برای پی نگرفتن رد پاش، کریتوس در واقع خودش رو نجات میده. Boy? I'm here! اینجا برای اولین بار در داستان آتریوس برای کم آوردن از کریتوس مورد سرزنش قرار نمیگیره، بلکه برای زیاد شبیه شدن به You will اون listen to me سرزنش and میشه. not speak a word. I am your father, and you, boy, are not yourself. You are too quick to temper. You are rash, insubordinate, and out of control. This will not stand. You will honor your mother and abandon this path you have chosen. It is not too late. But we're gods. We can do whatever we want. Turn away, boy. It wasn't me. I couldn't have done that. Do not dwell on those thoughts. Not here. و طبیعتاً قبل از پایان هر دو شخصیت اصلی به مرحله تبدیل میرسن و به یک تیم پدر و پسری مبتنی بر صداقت و تشویق بدل میشن. We may argue. Me and Father, you and Freya, Brock and Sindri. But when we all work together, we do make a good team. And that's Tyr's test. That's why we're gonna make it to Jotunheim. Do you hear that, brother? Lad's found his equilibrium. What's that mean? He means you speak wisely, Atreus. And that is good to hear. I won't let you hurt him. No, boy. Fine. Stop! No! Atreus! What is that? که سرانجام همه ما به این صحنه هدایت میشیم که هر چیزی که یاد گرفتن تحت آزمون قرار میگیره، چرا که دوباره با بالدر که باز هم جاودانه شده مقابله میکنن. This path you walk. Vengeance. You will find no peace. I know. What? No, Father! اینجا در انتها میبینیم که بولدر همیشه تجسم هر ستن به صورت همزمان بوده. قربانی والدین که سعی میکنن سرنوشت رو کنترل کنن و حالا نیروی متحد به ادامه چرخه تخریب شده. Why do you even care? You could have walked away. The Cygolians here must be better than this. درست مثل داستان نورس، گاداوار هم داستانی پر از گرو در همامیختگیه، اما نهایتا نویسنده‌ها از افسانه‌های بازسازی شده به عنوان پشتیبانی برای داستان اصلی استفاده میکنن که به طرز احتمالاً کنایه‌آمیزی اون داستان راجع به تنها چیزیه که کیهان نورس اونو غیر ممکن میدونه. You were just an animal. تغییر. Passing on your cruelty and rage, you will never change. And you do not know me. What are you doing? I have nothing more to hide. اما هر جایی که تغییری باشه، لوکی هم همون اطرافه. دقیقاً درسته که شوک‌آمیزترین پیچش گاداوار غیبت لوکی نیست، I killed my father. بلکه اینه که اون در واقع هیچ وقت نرفته. That was your father in hell. Is this what it is to be a god? Is this how it always ends? Sons killing their mothers? Their fathers? No. We will be the gods we choose to be. Not those who have been. Who I was
is not who you be. We must be better. و در نهایت گاداوار به تصویر میکشه که مهم نیست گذشته شما چقدر در هم شکسته و آسیب دیده است، چه پر از تضاد باشه یا الگوهای تخریبی، هیچ وقت برای بازسازی داستان دیر نیست.